ماه فوریه امریکا از شکست داعش در سوریه و عراق خبر داد. Defeat of ISIS in Iraq and in Syria. ولی از آن زمان به تدریج سر بالا می‌کند. Obviously ISIS has not been defeated. واضح است که داعش شکست نخورده است. ما باید اعتراف کنیم که هیچ گونه اعلامبازی به شکست واقعی نظامی یا سیاسی این سازمان نمی‌رساند. آن را با توییت یا بیانیه مطبوعاتی مغلوب کردن نمی‌توانید. اگرچه گروه قلمروهای زیادی را از دست داد، اما همچنان از طریق اینترنت پهن می شود. خطری اساسی حالا حمله ها به پیروی از داعش است. این گروه مستقیم به آمریکا حمله کردن نمی تواند، ولی با استفاده مؤثر شبکه‌های اجتماعی جوانان را افراطگرا می کند، اعضا می یابد و یا حتی با ویدیو تمرین می دهد. تحلیلگران نگرانند داعش نه تنها در عراق بلکه در افغانستان گروه‌بندی می‌کند. به اندیشه من افغانستان برایشان جای خوبه برای دیگر بار از سر برداشتن است. تحلیلگران میگویند طالبان هم میتوانند در دور نگه داشتن داعش از افغانستان سهم داشته باشند. اگر هنگام مذاکرات صلح برای طالبان نقشی در افغانستان داده شود، پس آنها هم مجبور می شوند برای منفعت خود منطقه‌های کشور را امن نگه دارند. به اندیشه تحلیلگران ممکن است داعش در پاکستان هم جای پیدا کند.